سلام علیکم دوستان. ما امروز تصمیم گرفتیم که برای شما برای مرغ پروری کردن از اینکوباتور تا به تخم در آمدن مرغ نوار کرده پردازیم و هر یک اتاب به اتاب، یعنی از لحظه تخم را گذاشت در اینکوباتور تا در تخم در آمدن، چگونه واکسینه گرفتن، باز برای بیماری ها چگونه بیماری ها دارند و چگونه دانها، یعنی خوراک تیار کردن در کار که مرغ خوب انکشاف یابد و تخم خوب کند. برای هم شروع میکنیم. از گرادوس در اینجا باید وقتی که کلاس میمونید از 38 نال باید باشد. برای معاینه کردن بسم الله میجقه میستیم بر این اینکوباتوری بلیس میبینیم 38 نال است. این حال که گرادوس پستر است کشادگی بودیم، برای همون گرادوس حالا کمتر است. خود میوید در همین گرادوس یعنی قرار میگیرد 35.6 تا 38 راونا میرود و میستد. در اینجا ولژنس دارد. نمناکی باید از 60-65 کم نباشد. در اینجا تخم را ما گذاشتیم. این حال 3 روز می شود. اینجا تخم خری دارد. باید اینکوباتور باید در 2 ساعت یک بار تاب خورد. این اتوماتیکی است. برای سنجش ما را خود دستی کردیم. در اینجا قید کردگی که 03-08-21 گذاشته که ساعتی 7:30. در 23 یا که 22 باید این تخم چوچه براید. از سبب که اینجا ما تخم را دیرتر گذاشتیم رقم اشاره کردیم. باز در اینجا چیزی لغو کرده می شود. در نوارهای آینده ما می بینیم که بعد از 7 روز یک از روز ماندن چگونه چوچه یعنی در تخم معلوم می شود که همین تخم مقصد چوچه دارد یا که نه. برای همین اخبار نوار بعدی را انتظار شوید. می بینیم فقط از شما دستگیری ما نوارها رو هر هفته یا که 5 روز یا 6 روز پس یک نوار کرده معلومات داده برای شما میبینیم. با خدا باشید.